این صدا رادیو آبادان است. شنونده و بیننده ی مجله تصویری سینمارکس هستید. سینمارکس به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی شود، اما قول می دهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده یک روز صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فقرات در رأس امور مملکت داری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: مردم ایران، اینجا آبادان است. گلای لاله عباسی، شکوفای گیلاس، مردم سلحشور و قشنگ ایران، امیدوارم که یک شنبه خیلی خوبی رو پشت سر گذاشته باشید. اگر در شبه جزیره آبادان و ایران عزیزمون هستید که روز کاری بوده که هیچ، جمهوری اسلامی باز نذاشته آزاد باشید، باز نذاشته زندگی بکنید و از زیباییاتون لذت ببرید، اما اگر بیرون از ایران هستید خب قاعدتا استراحت کردید، به ایران فکر کردید، به مردم ایران فکر کردید، اخبار و اتفاقات گند و حقیقی جامعه ایران رو پشت سر گذاشتید. در این قسمت از برنامه رادیو آبادان که یک فصل جدیدی از رادیو آبادان داره شروع میشه، همراه با نوید توبیان هستم. در طول برنامه چند تا خبر واسهتون میگم، بعد میام سراغ نوید در مورد پیدا شدن اجساد اون گروگان هایی که گروه تروریستی حماس گرفته بوده با نوید مصاحبه خواهم داشت و کلی واسهتون دلبری میکنم و قربون قد و بالاتون میرم دیگه. شما هم در طول برنامه لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال میدیا خودتون به اشتراک بگذارید. نمیدونم با این ریش و سیبیل سفید شده چه کار بکنم من. بعد نویدم چقدر خنده های نوید توبیان خوشگله ها. ملت شریف ایران، به باور من تا زمانی که اصلاح طلبها و اصولگراها در رأس امور مملکت‌داری در ایران هستند، شبه جزیره آبادان و ایران فیلم احمقانه است ساخته ابراهیم حاتمیکیا. لابلای برنامه کامنتاتونم میخونم. از الان بدانید و آگاه باشید که مهمان این قسمت نوید توبیان است. اگر سوالی ازش دارید، پرسشی ازش دارید، مطرح بکنید. در طول برنامه از نوید خواهم پرسید. بدانید و آگاه باشید این برنامه 11 شهریور ماه، یعنی یک روز بعد از تولد فاطمه سپهری، زن محجبه‌ای که از خیلی چیزها دفاع کرد، از آزادی خودش گذشت، از همه چی گذشت که صدای مردم باشه، کنار مردم باشه، یک روز بعد از تولد فاطمه جان سپهری است. به این مبارز تبریک میگم و تولدش امیدوارم که تا زمانی که روی پا هست زنده بمونه. چرا؟ چون که هم که برای من ایرانی، هم برای خود ایران هم مفید است، هم ارزشمند و هم عزیز. قبل از این که بخوام
برم سراغ نوید. یه چند تا خبر کثافت و گند و حقیقی اما باحال واسهتون با موسیقی بندری میام. بعد میریم سراغ اتفاقاتی که در اسرائیل داره میفته، صحبت هایی که نتانیاهو کرده و مابقی مسائل. یه موسیقی بندری ملو بعد از این براتون میام، یه همچی انرژی بگیرید. بعد میریم تل آویو زنده همراه با نوید توبیان. بدانید آگاه باشید، شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. رادیو آبادان صدای ملی و ملی گرایان ایران است. این برنامه رادیو آبادان است. بیا که زودی پیر میشم، اسیر درد و غم میشم. بیا که زودی پیر میشم، اسیر درد غم میشم. وای جونم وای عمرم. هیاناس همراه با سهیلو. سلام سهیلو. میریم برای اخبار کثافت و گند حقیقی. آقا داخل چند ماه هی ما گفتم که این جمهوری اسلامی با آب شما چه کار داره میکنه. هی گفتم که آقا جمهوری اسلامی آب ملت چه کار داره. هی گفتم که آقا جمهوری اسلامی آبتون داره میخوره، حواستون با آب خودتون باشه، هر کس مراقب آب خودش باشه. جمهوری اسلامی به هیچی رحم نمیکنه، حتی با آبتون. آقا همین چند روز پیش جمیله دختر علم لب سرخو زن ابو رئیسی بازش کرد، گفت ابو همش پیگیر و دنبال آب ملت بود. دیدی بهتون گفتم؟ آقا ما یه چیزی میدونم که بهتون میگم دیگه. هل هل ماشالله ماشالله ماشالله، چه سبز و نازی خوشگل و تنازی. چه سبز و نازی خوشگل و تنازی. در نکن ناز نکن دل منو خون مکن. در همون مصاحبیه چیه؟ در همون مصاحبه جمیله بازش کرده، گفته که آقا ابو رئیسی قیمت و مزنه همه میخواست داشته باشه. ابو قیمت خودت چند بود که جنایت کردی و ملت رو کشتی از دهه 60 تا روزی که سقط بشی؟ بیا بشین پیشم سبزه شیرین. آقا خلاصه مواظب آبتون باشید. حالا ابو رفت ولی خب کسانی که هم فکر ابو بودن هستند، اینا همه دنبال آبتونن. تو این شرجی تو این گرما نه آبی نه خاکی. خونه خواهر آقا امیدم که اصلا خبری نیست. بیا داغت نبینم، بیا ای نازنینم، بیا داغت نبینم. ما میخوام مثل همیشه تو رو پیشم ببینم. ما میخوام مثل همیشه تو رو پیشم ببینم. بیا ای نازنینم، بیا داغت نبینم، بیا ای نازنینم، بیا داغت نبینم. مردم سلحشور همیشه در صحنه، امت فقط مسلمان، عاد ملت، جماعت، هموطن، لوتی، بامرام، خوشگل، زیبا، زشت، قشنگ. مهمان این قسمت نوید توبیان از تل آویو است. نوید خیلی خوش اومدی به رادیو آبادان. اولین باری است که در رادیو آبادان میای. همیشه با نوید در برنامه وضعیت قرمز مصاحبه میکردم که برنامه‌ای است که لایو نیست. الان خیلی راحت‌تر و خیلی صمیمیت‌تر و خیلی مشتی‌تر با نوید صحبت خواهم کرد، هرچند که تمام مصاحبه‌ای که با نوید داشتم همیشه مشتی و خوب بوده، انقدر که خوش انرژی. امروزم کلی اذیتش کردم، یکم ستینگ برنامه مشکل داشت تا بخوایم لایو شروع بکنم و اینجور چیزها. نوید چه خبر از جنگی که بین اسرائیل و گروه تروریستی حماس است؟ خب محمد جان، الان دیگه نمیتونی سانسور بکنی چون لایو. درود به تو و بینندگانت. دارم
کامنت ها رو هم خودم مرور میکنم. دم بچه ها گرم که بدون آگاهی قبلی تا رفتی لایو همه ملحق شدن و پرچم آبادان بالاست. تو فقط اون دفعه دیگه خواهش میکنم به عنوان نماینده آبادان با اون باید عینک ریبوند بذاری و پخش کنی. چقدر خوبه از این که نگفتی ریبوند گفتی ریبوند، چون ما آبادانی ها میگیم ریبوند. دقیقاً درست گفتیم. ما هر چیز رو میگیم شخصی سازی میکنیم، آبادانی سازیش میکنیم، بعد ما عینک ریبون هم تو رگام جاریه، همون خونه تو رگامه. بگو میشنوم. عرضم به حضورت که امروز صبح خبر رسید که جسد 6 نفر از گروگانایی که در شنبه 37 اکتبر که 5 تا از اونها در پارتی نووا بودن و یکی از اونها در یکی از آبادی‌های پیرامون باریکه غزه کیبوتس بئری، ارتش اسرائیل اجساد اونها رو در داخل یک تونل در شهر رفح شناسایی کرده و به اسرائیل منتقل کرده. به گفته سخنگوی ارتش، تروریستای حماس وقتی که متوجه شدن که ارتش اسرائیل داره بهشون نزدیک میشه، بین 1 روز تا 3 روز قبل از اینکه سربازا به اونا برسن این 6 گروگان رو کشتن. در بین گروگان ها هیرش پولین هست، هیرش گلدنبرگ پولین، شهروند اسرائیلی آمریکایی که پدر و مادرش در آخرین تجمع ملی حزب دموکرات بودند و واقعا همه حاضرین رو احساساتی کردند و همه با فریادهای bring them home اونها رو به خونه برگردونید خواستار بازگشت گروگان ها شدند. نوید، بعد از پیدا شدن این گروگان هایی که کشته شدن، نتانیاهو هم سخنرانی داشت و صحبت هایی کرد. گفت که کسی که دنبال آتش بس و صلح باشه گروگان ها رو نمیکشه. نمیدونم صدای چی بود، فکر کنم سیستم من بود. یه صحبتی هم در این مورد بکنیم ممنون میشم. برای اولین بار میشه گفت بعد از انتقادایی که به بنیامین نتانیاهو شده بود مبنی بر این که بعد از هر شادی به افرادی که یا مدال طلا آوردن، الان خود در جریان نیستی، ولی خب الان اسرائیل در بازی‌های پارالیمپیک یعنی المپیک معلولان تا الان فکر کنم 5 مدال طلا برده و بنیامین نتانیاهو به تک تک اونها و به تک تک کسایی که قبلا هم در بازی‌های المپیک برنده مدال شده بودن یا کسایی که از اسارت حماس در اومدن به ویژه در چارچوب عملیات ارتش اسرائیل به اونها زنگ زده بود، ولی خیلیا بر این نقد رو کرده بودن که چرا پس به داغدارها زنگ نمیزنید، چرا به کسایی که خانواده هاشون در چنگال حماس اسیرن زنگ نمیزنی. و خبر رسید امروز که همزمان با اطلاع رسانی سخنگوی ارتش بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم به هر 6 خانواده زنگ زده و این فقدان و این قتل رو در واقع به اونها تسلیت گفته. نوید، فکر می‌کنید تصور، چون از روزهای اولی که جنگ بین یعنی حمله گروه تروریستی حماس به خاک کشور اسرائیل شد، خود نوید توبیان میانگین هفته 1 تا 2 بار مهمان برنامه مجله تصویری سینما رکس بوده. تصور می‌کنید که به هر حال تحلیل‌های مختلفی داشتی، از روز اول گفتی که تا زمانی که اینها سقط نشن و به هلاکت نرسن اسرائیل دست بر نمی‌داره و تا امروز همون تحلیلی که روز اول داشتی داریم می‌بینیم که خیلی درست بوده، خیلی بجا بوده. ولی خب فشارهای بین‌المللی هم خیلی زیاده بر اسرائیل. فکر می‌کنی که با توجه به اتفاقاتی که داریم میفته بازی چگونه شکل خواهد و چجوری عوض میشه؟ آیا چپ ها که رسانه های بزرگ جهان دستشون هست موفق خواهند شد که بازی رو به نفع خودشون و به نفع گروه تروریستی حماس و جمهوری اسلامی رقم بزنن، یا اینکه نه اون سنبه اسرائیل خیلی پرزورتره و موفق‌تر خواهد شد؟ این موضوع چند جنبه داره. جنبه اول اینه که یحیی سنوار رهبر تروریستی حماس که بعد از آبگوشت شدن اسماعیل هنیه الان شده رئیس دفتر سیاسی این گروه تروریستی، از هیچ کدوم از شرایطی که برای بازگردوندن گروگانها
تعیین کرده بود کوتاه نیامده و تنها کسی که تا این زمان در جریان مذاکرات غیر مستقیم میان اسرائیل و گروه تروریستی حماس با وساطت قطر، مصر و ایالات متحده صورت گرفته، اسرائیل بوده که تا الان امتیاز داده و از شرایطی که تعیین کرده بود کوتاه اومده. دو شرط هست که اسرائیل حاضر نیست از اونها بگذره. یکی تخلیه گذرگاه رفح، همونطور که خودت میدونی شبکه‌ای از تونل‌های زیرزمینی که از دیرباز بین رفح و مصر صحرای سینا حفاری شده بود. از سال 2003 من در یک انستیتو کار میکنم که اون زمان، یعنی در سال 2003 وقتی که یکی از اعضای حزب لیکود به عنوان رئیس کمیسیون سیاست خارجی و امنیت ملی اسرائیل مهمان این انستیتو بود، گفته بود در سال 2003 که تونل هایی حفاری شده که کامیون به راحتی از اونجا عبور میکنه. خودت میتونی حدس بزنی که اگه کامیون عبور میکنه چه چیزایی غیر از آذوقه و مواد غیر نظامی، چه چیزایی دیگه ای هم از این تونل ها عبور میکنه. موضوع این تونل ها بحثی شده که اسرائیل الان به شکل علنی اون رو مطرح نمیکنه و اون اینکه دولت مصر به اشکال گوناگون، چه از سرباز سادش تا حتی دفتر ریاست جمهوری عبدالرحمن سیسی و حتی افسران ارشد ارتش مصر هم از این قاچاق اسلحه ذینفع بودن و پورسانت میگرفتن و الان مصر اصرار داره که اسرائیل گذرگاه رفح رو تخلیه کنه، در صورتی که از لحاظ بین‌المللی مصر هرگز همچین حقی رو نداره. اسرائیل در خاک مصر حضور نداره، بلکه در باریکه غزه و برای جلوگیری از قاچاق اسلحه. نکته دیگه‌ای که اسرائیل حاضر نیست از اون کوتاه بیاد اینه که چند هفته بعد از شنبه سیاه 7 اکتبر اسرائیل با ایجاد یک کریدوری در واقع بخش شمالی و جنوبی باریکه غزه را از هم جدا کرد و یکی از شروطی که حماس قائل شده اینه که اسرائیل باید حتی این کریدور رو هم تخلیه بکنه و ساکنان غزه که یا به مرکز و یا جنوب این باریکه منتقل شدن و یا رانده شدن تا اسرائیل بتونه با تلفات غیر نظامی هرچی کمتری به جنگ با تروریست های حماس بپردازه، الان حماس میگه که تمام اونها بدون استثنا باید درگردن و اسرائیل اصرار داره که یک سازوکاری تشکیل بشه و تک تک کسانی که میخوان به شمال باریکه غزه برگردند، نه اینکه الان چیزی مونده باشه، باریکه غزه به مخروبه ای تبدیل شده. اگه بخوای درباره حتی بعد انسانی یا این کار درست بود یا نه میتونیم در باره هم صحبت کنیم، ولی اسرائیل میگه تا تک تک این افراد تفتیش نشن و اسرائیل مطمئن بشه که هیچ تروریست مسلحی به شمال غزه منتقل نمیشه، حاضر نیست که این کریدور رو ترک بکنه. نوید، لابلای صحبت هامون سوالهایی هم که بچه ها داخل لایو دارن می نویسن رو خواهم خوند. یکی از حالا ما بقیه بچه هایی که الان داخل لایو هستن میتونید سوالاتون رو بنویسید، من از نوید خواهم پرسید تا زمانی که برنامه ادامه داشته باشه. یک نفر به اسم زینت نوشته که سلام آقای نوید توبیان خوش اخلاق و زیرک به قول ایرانی ها. گفته آقای نوید توبیان خوش اخلاق و زیرک به قول ایرانی ها بالاخره چی میشه؟ میزنیم یا میخوریم؟ فعلا که زد و خورد بین جمهوری اسلامی و اسرائیل همچنان ادامه داره. اسرائیل الان در 7 جبهه داره با جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتیش میجنگه. سوریه، لبنان، یمن، عراق، خود خاک ایران، شوربختان، کرانه باختری و باریکه غزه. و تا حالا دیدیم اسرائیل چیکار تونسته بکنه و همین الانش هم وضع ایران به اندازه کافی بغرنج هست. خود پوزیده چند وقت پیش صحبت کرد که ما داریم بنزین $50 تولید میکنیم و $10 میفروشیم
و ظاهرا صحبت از گرون کردن دوباره بنزین هست. یادمون نره که 5 سال پیش وقتی که بنزین یک شبه 3 برابر شد چه اتفاقی افتاد و دست کم بین 3 تا 4 هزار نفر بنابر آمار نهادهای حقوق بشری که من دیگه متاسفانه اعتمادی به آمارهای اونا ندارم، 1500 نفر کشته شدن. در ماهشهر بود داستان شوم اون نیزار ماهشهر که با دوشکا 300 نفر رو به رگبار بستن و بعد نیزار رو هم به آتش کشیدن. این فقط یک نمونهش بود. به باور من جمهوری اسلامی کاملا به عواقب حمله مستقیم و گسترده به اسرائیل آگاهه و اگر جنگ بین 2 کشور صورت بگیره، متاسفانه همه باید این رو بپذیریم که الان ایران عزیز تحت اشغال جمهوری اسلامی هست و از لحاظ حقوقی ما صحبت از جمهوری اسلامی نمی کنیم بلکه از ایران. هنگامی که متفقین در جنگ جهانی دوم می جنگیدن با حزب نازی آلمان نمی جنگیدن بلکه با آلمان می جنگیدن، با حزب فاشیست ایتالیا نمی جنگیدن بلکه با ایتالیا می جنگیدن، با هواداران قیصر هیروهیتو که اون رو نوعی خدا می دونستن نمی جنگیدن بلکه با ژاپن می جنگیدن. و اینکه اگر جنگی صورت بگیره این دیگه یک جنگ میان 2 کشور هست و در چهارچوب این جنگ و چون در جنگ هیچ نقل و نباتی پخش نمیشه، اسرائیل تلاش خودش رو خواهد کرد تا زیرساخت‌های اصلی جمهوری اسلامی زده بشه. صحبت از زیرساخت‌های هسته‌ای نیست، البته بعضیاش زیر زمینه، بعضیاش مثل تأسیسات UCF اصفهان روی زمینه، ولی صحبت از خیلی چیزهای ابتدایی تر هست. چند نمونه رو فقط میخوام برات بگم. اگر اسرائیل پالایشگاه ستاره خلیج فارس رو بزنه 70% از تولید بنزین کشور میخوابه. اگر جمهوری اسلامی فقط یک بندر رو که تمام صادرات نفت ایران از اون به اصطلاح انجام میشه بزنه، دیگه پولی برای جمهوری اسلامی نمیمونه که به نیابتی‌هاش، به نوچه‌های خودش، به اراذل و اوباش خودش، به سپاه و به بیت سرازیر بکنه. مردم ایران همین طوری هم زجر دیده هستند. قطعی برقی داره بیداد میکنه. هر روز روزی نیست که فیلم هایی از این که خمیرها به فنا رفته به خاطر اینکه یک باره در وسط پختن نون برق رفته و خمیر روی دست نونواها مونده و هزاران مورد دیگه. جمهوری اسلامی نه به خاطر اینکه زیرساخت‌های ایران به فنا بره، بلکه از این میترسه که مثل جنبش زن زندگی آزادی وقتی که مهسا ژینا امینی به قتل رسید، به خاطر خیزش مردم ما شاهد ریزش‌های گسترده در هسته سخت جمهوری اسلامی از جمله سپاه پاسداران و بسیج بودیم. اینکه بر اساس پروتکل شورای عالی امنیت ملی جمهوری اسلامی غلامعلی رشید صحبت از این میکنه که از داخل سپاه میخواستن بیت رهبری رو به توپ ببندن و جمهوری اسلامی از این میترسه. بیخود نبود که در تمام این در خیزش مردم چند سال پیش و حتی در خیزش 5 سال پیش به بهانه گرانی بنزین که البته صحبت از این نیست و شعارهای مردم بسیار فراتر از گرون شدن بنزین هست و سقوط نظام رو خواستارن، ولی جمهوری اسلامی حتی به اندازه کافی سرکوبگر نداره و مجبور شده که به زندانها بره و اراذل و اوباش رو بهشون اسلحه بده و حقوق 1 ماه پلیس رو روزانه بهشون بده که مردم رو سلاخی بکنن. الان هم این روزها هم که خبر اومده که نمیتونم تایید کنم، نمیتونم رد کنم، بنا به گفته برخی از رسانه‌ها که فاطمیون افغانستان رو واسه سرکوب داخل برخی از استان‌ها دارن استخدام میکنند. تعداد سوالاتی که بچه‌ها دارن میپرسن تقریبا داره زیاد میشه. اگه خیلی کوتاه به کوتاه پاسخ بدی ممنونت میشم که یه سوال آخرم خودم ازت دارم. فاران نوشته که امید جان بالاخره چه کسانی در اسرائیل مخالف بیبی هستند و کیاوش هم نوشته که محمد جان لطفاً
بپرس که وضعیت محبوبیت نتانیاهو در اسرائیل چجوریه، برای دور بعد رأی میاره یا خیر؟ آمار واقعی رو نمیشه ارائه کرد، به خاطر اینکه شوربختانه بسیاری از رسانه‌های داخل اسرائیل هم رسانه‌های جب زده و نوعی با یک پوزیشن سیاسی اخبار رو منتشر میکنن. ولی اگر بخوایم از ائتلاف بنیامین نتانیاهو صحبت بکنیم، الان 64 کرسی داره و ممکنه که اگر شرایط خفتبار قرارداد آتش بس که به نوعی میشه پایان جنگ اسرائیل و روی کار موندن حماس رو بپذیره، دولتش سقوط میکنه، چون دو حزب راست هستن که علنا میگن که اگر همچین معامله‌ای صورت بگیره که به گفته اونها ممکنه جون میلیون ها اسرائیلی به خاطر این معامله به خطر بیفته، اونها از دولت کناره‌گیری میکنن. همین امروز بین ساعت 7 تا 10 شب در شهر تل‌آویو صدها کسبه اعلام تعطیلی کردند و ظاهراً شاهد یک تظاهرات چندین هزار نفری خواهیم بود برای اینکه اسرائیل شرایط رو بپذیره و اندک گروگان‌هایی که زنده موندن به اسرائیل برگردن. میتونیم بگیم که این پاسداری اسرائیل از جان شهروندان خودش و اینکه برای جون شهروندان خودش ارزش قائله، نوعی هم نقطه قوت و هم نقطه ضعف. نقطه قوت اینه که اسرائیل تا الان حاضر بوده که بهای گزافی رو برای بازگردوندن اسراش بپردازه. نمونه بارزش بازگردوندن سرباز ربوده شده گیلعاد شالیت هست که در ازای با اینکه 5 سال در اسارت حماس بود، در ازای آزادسازی اون بیش از 1200 تروریست از جمله یحیی سنوار از زندان آزاد شدن و دیدیم که پیامد این آزادی تروریست ها چی بود. دهها و صدها اسرائیلی دیگه کشته شدن. یحیی سنوار معمار حمله مرگبار 7 اکتبر بود که بیش از 1500 نفر که 1200 نفر از اونها غیر نظامی بودن به خاک کشته شدن به فجیع ترین شکل و الان اسرائیل در وضعیت پیچیده‌ای به سر میبره. متشکرم نوید. سوالا بچه‌ها لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون برنامه رو به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن. از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. بدون تردید حمایت های مالی شماست که میتونه سبب بقای مجله تصویری سینما رکس بشه. بچه‌هایی که سوال دارن اگر ابتدای نوشتهشون بنویسن سوال 2 نقطه و بعد سوال رو بنویسن، من خیلی راحت‌تر میتونم سوالات رو پیدا بکنم. الان آر پی نوشته که نوید خان نگران نیستن سر بقیه گروگان ها چه بلایی میاد، چرا زودتر کار حماس رو تموم نمی کنند؟ چند تا مصاحبه دیدم و معلوم شد که از روزی که اسرائیل باریکه غزه رو تخلیه کرد، یعنی در سال 2005 میلادی، از سال 2006 حماس خودش رو برای این نبرد آماده کرد. یعنی نزدیک به 20 سال کسایی که در غزه بودن دیدن که همچین استحکامات زیرزمینی رو در هیچ جای دنیا پیدا نکردن. تمام پولهایی که به باریکه غزه گسیل شده بود، روانه شده بود برای ساختن تونل ها و شبکه تروریستی و آدمکشی و مسلح شدن گروه تروریستی حماس بود. سیمان هایی که وارد می شد برای بازسازی خونه هایی که حماس با تحریک اسرائیل رو وادار به حمله به غزه می کرد مستقیما به شبکه تونل سازی حماس منتقل می شد. اینی که البته یک لطیفه‌ای هست، من نمیخوام بگم یکی بود که کار یه نفر و یه شب نیست. کار ظاهراً پیش بینی من اینه که جنگ در باریکه غزه ظاهراً 2 سال تا 3 سال دیگه طول میکشه. شوخی نیست. و این نکته رو هم باید بگم، اگر حماس بعد از 2006 در این محدوده باریک تونسته همچین استحکاماتی رو بسازه، تصور بکنید که حزب الله لبنان که پول اون هم از خون مردم ایران تأمین میشه، از نون مردم ایران تأمین میشه، تصور بکنید که حزب الله در جنوب لبنان و در خود بیروت
چه تشکیلاتی بنا کرده. تصور کنید که جمهوری اسلامی با پول مردم ایران چی بنا کرده. این شهرک‌های موشکی یک شبه پدید نیومده. اینها سالها طول کشیده تا این حفاری‌ها صورت بگیره، این استحکامات ساخته بشه و این جنگ افزارها در اونها جا داده بشه. متشکرم نوید. چند تا سوال دیگه بچه‌ها دارن یعنی نوشتن که مطرح خواهم کرد. یه نفرم یک نقدی به برنامه مجله تصویری سینما رکس داشته. والا من آدم منتقد یعنی نقد پذیری هستم، نقدهای شما رو هم کامل میخونم، چه داخل برنامه لایوی که از این به بعد نقد بذارید یا اینکه کامنتی که میدید، دایرکتی که میدید. عزیزان اگر این گونه تصور میکنی و فکر میکنی که شوخی های من یا صحبت های من نمیدونم فلان و بیسار و اینا، خودت شروع کن برنامه سازی کردن، خیلی هم خوبه. منم هر کمکی از دستم بر بیاد دریغ نخواهم کرد، از لحاظ تکنیکی، از لحاظ فنی، از لحاظ ارتباطی، هر کاری که از دستم بر بیاد کمکت میکنم تو بیا برنامه بهتر از من بساز و اون نگاه و دیدگاه کلاسیک یا هر نگاه و دیدگاهی که داری رو داخل برنامه‌ات پیاده کن. تصور من بر اینه که این گونه باید برنامه سازی کنم، استراتژی برنامه‌هام رو این گونه چیدم که خیلی راحت باشم. اتفاقا خیلی خوبه که بعضی وقت‌ها برنامه‌هام یک فضای دور همی داشته باشه و من با مردم راحت باشم. یکی از دلایل‌هایی که راحت میشینم جلوی کامرات، نمیدونم خیلی وقت‌ها لباسم چروکه به خاطر اینکه آقا شما با کت شلوار و کراوات ننشستی برنامه منو نگاه کنی، شاید یا نمیدونم با پیژامت نشستی یا نمیدونم تو مسترا هستی یا تو موقع رانندگی هستی. در نتیجه آقا من جهان بینی من و نگاه من نسبت به کاری که دارم میکنم این گونه است. اگر فکر میکنی اشتباه است و میتونی کار بهتری انجام بدی، من نوکرتم هستم. بیا داخل خود مجله تصویری سینما رکس برنامه سازی بکن، خودم هم کمکت میکنم و آنگونه برنامه بساز. سال دیگری که بچه‌ها نوشتن، حالا واسه بچه‌ام نوشتم که آقا باز وقتی میخوای سوال بنویسید اولش بنویسید سوال که من بتونم راحت تر پیدا بکنم که این اتفاق نیفتاده. نمیتونم واقعا، چشمم نمیبینه. غلام گفته که سوال اگر نتانیاهو کنار بره و دیگری سر کار بیاد چه فرقی خواهد داشت؟ به عنوان سوال آخر 1 دقیقه اگه پاسخ بدی ممنونت میشم. مشکل بزرگی بنیامین نتانیاهو این بود که از لحاظ سیاسی احزاب رقیبش بهش هیچ اعتمادی نمی‌کنن. درسته که بعضیا صحبت از پرونده‌های فساد مالی اینا می‌کنن، ولی خب این پرونده‌ها اونطور که در رسانه‌ها بازتاب پیدا می‌کنه داره یکی پس از دیگری سقوط می‌کنه. حتی دیوان عالی اسرائیل به دادستانی کل کشور گفته که از خر شیطون بیاین پایین و اون پرونده اون مورد رشوه رو حذف کنید، چون هیچ شواهدی دال بر دریافت رشوه یا دادن رشوه از سوی بنیامین نتانیاهو وجود نداره، هیچ مدرکی وجود نداره. ولی بنیامین نتانیاهو با اینکه واقعا یکی از زیرکترین سیاستمدارایی که اسرائیل به خودش دیده، متاسفانه رفتار سیاسیش باعث شده که خیلی از افراد سرشناسی که قبلا عضو حزب لیکود بودن این حزب رو ترک بکنن و احزاب مستقل خودشون رو برپا بکنن. کسایی هم که عضو لیکود نبودن و اونها و بنیامین نتانیاهو با اونها قراردادی بسته بود که بعد از 1 سال یا 2 سال به قول معروف ریاست رئیس الوزرایی عوض بشه و نخست وزیری به شخص دیگه ای مانند بنی گنتس، مانند شاول موفاز، همون شهرام مفززکار خودمون که ایرانی تبار هست، رئیس پیشین ستاد کل ارتش اسرائیل، وزیر دفاع پیشین ارتش اسرائیل، و اونها رو واقعاً از پشت بهشون خنجر زد و به هیچ یک از قراردادهایی که با اونها امضا کرده بود وفادار نموند. اینی که بعد از بنیامین نتانیاهو چی میشه معلوم نیست. بنیامین نتانیاهو یکی از نابخردی هایی که به خرج داده اینه که از رشد یک نسل جوان سیاستمدار و دولتمدار در داخل حزب لیکود جلوگیری کرده و این به باور من کسی که این بها رو میپردازه حزب لیکود خواهد بود که به باور من در انتخاباتی که معلوم نیست کی رخ بده ممکنه که کرسی های زیادی رو از دست بده. متشکرم. سوال آخرم خودم ازت میپرسم، هرچند که بچهای دیگری هم سوال نوشتن، اما به این خاطر که
حالا یا تکراری بوده یا اینکه ابتداش ننوشتن سال، واقعا چشمم نمیره، مانیتور یکم فاصله است، چون یه سری تغییر و تحولات در استودیو انجام دادم که گفتم که این برنامه از امروز فصل جدیدی از مجله تصویری سینما رکس رو خواهیم داشت. سال آخر رو خودم ازت میپرسم و بدانید و آگاه باشید که مهمان این قسمت از برنامه رادیو بدان به صورت زنده از تل‌آویو نوید توبیان است. نوید، افکار عمومی از لحظه‌ای که خبر پیدا شدن اجساد این 6 گروگان منتشر شده داخل اسرائیل چگونه است و رسانه‌ها چگونه چه واکنشی داشتن، چه رسانه‌های موافق دولت چه رسانه‌های مخالفشون، و الان افکار عمومی چگونه است و چه اتفاقی میفته و مردم چه چیزی رو میخوان؟ دقیقاً دو دستن. یک دسته که شامل بسیاری از خانواده‌های داغدار و خانواده‌هایی که عزیزانشون هنوز در بند گروه تروریستی حماس هستند، این رو میخوان از بنیامین نتانیاهو و دولتش که جنگ رو تا پایان کار نهایی حماس ادامه بده و کوتاه نیاد. یک مورد رو باید فقط بهش اشاره بکنم، اینه که در صحرای سینا هزاران مسلح، چه اعضای حماس و چه اعضای احزاب سلفی دیگه، آمادن که به محض اینکه اسرائیل رفح رو تخلیه کرد، اگر تخلیه کرد، به داخل باریکه غزه بیان و زیرساخت‌های نظامی خودشون و حماس رو بازسازی بکنن. از سوی دیگه خانواده‌های داغدار و خانواده‌های اسرای دربند دیگر هستند که میگن که به هر طریقی که شده اسرائیل باید آتش بس بکنه و اون تعداد گروگان‌هایی که زنده موندن برگردن. یادمون نره که بعد از پایان جنگ غزه، اگر پایانی در افق باشه، نوبت به گروه تروریستی حزب الله لبنان دست پرورده جمهوری اسلامی هست که به قول معروف حال حسن نصرالله برای سید علی از نون شب برای سید علی مهمتره و چه برسه به وضع حال جوانای بخت برگشته داخل ایران و ایرانیایی که دارن هر روز با مشکلات عدیده متعدد دست و پنجه نرم میکنن. به خاطر عملات حزب الله 10,000 نفر از شهروندان شمال اسرائیل الان خانه و کاشانه خودشون رو رها کردن و به نوعی تبدیل به آواره در سرزمین خودشون شدن. سال تحصیلی برای شهروندان شمال اسرائیل از طریق زوم آغاز شد و عملاً در بیش از 40 آبادی و شهر شمال اسرائیل الان کسی غیر از اون گروه‌های آماده باشه غیر نظامی حضور ندارن و این وضع نمیتونه ادامه پیدا بکنه، چون بعداً برای خود اسرائیل تبعات ناخوشایندی رو در بر خواهد داشت. این رو هم باید به خاطر بسپاریم که چشم تمام دنیا به اینه که اسرائیل چگونه از این مخمسه‌ای که درش دوچار شده بیرون میاد. چه عربستان سعودی، چه بحرین، چه امارات، تمام کشورهایی که با اسرائیل پیمان ابراهیم رو بستن و عربستان سعودی که در حال یعنی نزدیک بود که این قرارداد رو امضا بکنه. اگر اسرائیل به عنوان قدرت برتر منطقه از این درگیری سربلند بیرون نیاد، من جرأت میگم که آینده پیمانهای ابراهیم هم در خطره، چون طبیعتاً مردم یعنی اون کشورها برای حفظ خودشون طرف اون قوی رو میگیرن و متاسفانه در محله زندگی میکنیم، در منطقه زندگی میکنیم که ضعیف حق زندگی نداره متاسفانه. مرسی. در طول برنامه دوباره با نوید توبیان خواهم بود. اگر که پرسشی دارید در مورد حمله گروه تروریستی حماس و یا در مورد سیاست‌های اسرائیل، در مورد جنگی که بین اسرائیل و گروه تروریستی حماس هست، در طول برنامه بنویسید. حدوداً 10 تا 15 دقیقه دیگه از برنامه باقی مونده. چند تا خبر واسهتون می‌خونم، دوباره واسه کلام آخر سراغ نوید توبیان خواهم اومد. با موسیقی بندری یه حالی بکنیم، یکم انرژیمون بیاد بالا، یکم برنامه دوباره برگرده. صحبت‌های خوشگل نویدم شنیدیم. بدانید و آگاه باشید شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. بالا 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 بالا
و دختر نرو بالا الان میفتی از اون بالا و این لباست پاره میشه و این رنگ بیچاره میشه این بالا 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 این بالا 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 مطمئنم تا حالا هیچ کس رو آهنگ بندری براتون اخبار کثیف و کثافت نخونده. آقا نگاه کن، این عباس کعبی عضو هیئت رئیسه مجلس خبرگان بازش کرده، گفته شعار آشتی ملی فریبنده است، مردم با کسی قرار نیستند. نگاه کن عمو، قیافت شبیه پاشنه جورابی میمونه که از خود جورابه کند، یعنی اون قسمتی هست که پاشنه پا به جوراب میخوره، قیافت او شکلیه. پس چرا کریهی تو؟ بعدم ها مردم با کسی قرار نیستن، مردم چش دیدن شما رو ندارن. قرار برای کسی که دلخوری باشه، شما بیگانه اید. شما ها این بوقم هم نیست که بوقه رو بذارم. میثم مطیعی که مداح محبوب سید علی خامنه ای است، آقا گفته که قراره برم تایلند اونجا مداحی کنم و اینجور چیزا. عزیزم میخوای بری تایلند؟ چرا پا مداحی وسط میکشی بلا شیطون؟ نگاه کن تو تایلند نه هم آب هست هم خاک هست، اونجا به هر حال وسایل پیشگیرنده که به کار شما نمیاد. شما به جای کاندوم جوراب میتونی استفاده بکنی که خیلی بسیجیوار باشه و خیلی انقلابی وار باشه ها. از جوراب از پلاستیک خشخشی، پلاستیک زباله خیلی زیاده برای تو، اونقدر نیستی، ولی مثلا از جوراب و پلاستیک و اینا استفاده بکن. به هر حال تایلند اونجا مداحی بهت خوش بگذره. والا میخوام برم تایلند مداحی بکنم. اما تو داری میری تایلند؟ آری فقط با باجناقت نرو، اونجا باجناق هست برات. والا چه کاری باجناقت با خودت ببری؟ بچه ها سوالاتی رو که دارید می نویسید که از نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو بپرسم رو در چند دقیقه دیگه خواهم پرسید. خیلی کوتاه نوید پاسخ خواهد داد چون که تایم برنامه داره تموم میشه و بنابراین نیست، یعنی تصمیمم بر این نیست که تایم برنامه ها رو زیاد کنم، همون بین 40 تا 45 دقیقه 50 دقیقه. البته الان 42 دقیقه شده، فکر کنم مثلا 55 دقیقه بریم. زیاد بر این باور نیستم که تایم برنامه بخواد زیاد باشه. خب الان که دیگه یوتیوب نمیدونم 3 ساعت برنامه بذارید. آقا 3 ساعت برای چی برنامه بذارید؟ این چه کاریه میکنین بعضیاتون؟ نه آقا، استانداردها رو رعایت میکنم، زیر 1 ساعت برنامه رو تمام خواهم کرد و وارد فصل جدیدی از مجله تصویری سینما رکس شدیم. نسبت به کسانی که الان در لایو هستن تعداد لایکاتون خیلی کمه، واسهتون تنبیهتون میکنم بندری نمیذارم ها.
بعد از یه آهنگ بندری کثیف خیلی مشتی دوباره برگردیم سراغ جنگی که بین اسرائیل و گروه تروریستی حماس است. آدم ترک میخوره داخل این پارادوکسی موسیقی بندری و این خبرها و اتفاقات که قرار میگیره. خودم این کانسپت رو دوست دارم، لذت میبرم و امیدوارم که شما هم دوست داشته باشید، لذت ببرید. نوید چه تعداد سوالات داره زیاد میشه، دو سه تا سوال دیگه بیشتر ازت نمیپرسم چون وقت برنامه واقعا نمیخوام زیاد یعنی طولانی بشه تایم برنامه. بچه‌ها هم که لایک نمیکنن، کسانی هم که بیرون از ایران هستن، پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید تو از مجله تصویری سینما ریکس میتونید حمایت مالی بکنید. آقا یکی پرسیده که سوال چشمم ایران پرسیده که لطفاً بپرسید از مهمان برنامه که آیا واقعاً اسرائیل حریف این جماعت فلسطینی نمیشه که داره 1 سال طول میکشه این جنگ؟ گفتم صحبت از 1 سال و 2 سال نیست، اینا 20 سال تونل کندن، 20 سال خودشون رو آماده کردن برای همچین جنگی و اسرائیل الان حتی اگر بخواد کاری هم بکنه به قول معروف دستش زیر تیغ حزب دموکرات هست، به خاطر اینکه الان حزب دموکرات به رهبری جو بایدن و الان ظاهرا کامالا هریس داره هر کاری که میکنه که تا قبل از انتخابات ماه نوامبر اسرائیل به آتش بس برسه و اینکه اسرائیل بخواد الان یک کار محیرالعقولی بکنه و کار رو یکسره بکنه به باور من نمیشه و باید منتظر بود و خوشبین بود که بعد از انتخابات نوامبر چه کار میتونیم بکنیم. مرسی. خیلی هم یعنی 1-2 نفر هم در مورد همین موضوع پرسیده بودند که آیا بعد از انتخابات امریکا اتفاقی در سیاست‌های خارجی اسرائیل رقم خواهد خورد یا اینکه جنگ آیا قبل از انتخابات ریاست جمهوری امریکا به پایان خواهد رسید یا بعد از اون؟ میخوای این پرسش هم بگو تا یه سال آخر رو هم ازت بپرسم. هر دو نامزد اصرار بر پایان یافتن جنگ دارن، چه کامالا هریس و چه دونالد ترامپ، ولی یک تفاوت عمده بین 2 نفر هست. در حالی که کامالا هریس صحبت از پایان جنگ و اون وضعیت فاجعه بار مردم فلسطین در غزه و تشکیل یک کشور فلسطینی به عنوان راه حل 2 کشور پیش روی خودش داره، دونالد ترامپ که اون هم خواهان پایان جنگ هست میگه که باید کار حماس رو یکسره کرد، یعنی فشار بر حماس بیشتر بشه. فشار با حماس و یکی از دلایلی که تا الان معامله صورت نگرفته اینه که الان فشار روی یحیی سینوار نیست و تنها کسانی که میتونن روی حماس فشار بیارن یکی قطر و یکی جمهوری اسلامی. اگه بخوای درباره اینکه چی میشه با قطر کرد و جمهوری اسلامی صحبت بکنیم، ولی فکر کنم وقتشو نداریم الان. نه اتفاقا موضوع خیلی جالبه، در حد مثلا 1-2 دقیقه اگه صحبت بکنی چرا خیلی خوشحال میشم. و بعدش در پایان هم یکی سال آخری که میخونم نوشته که بپرس چرا اسرائیل آب دریا رو پمپاژ نمیکنه توی تونل ها که مادر همشون رو، حالا نمیدونم غلام پرسیده دوباره. فکر کنم اسرائیل کاری به مادر اونها نداره، به خودشون کار داره. احتمالاً یک از دلایلش میتونه این باشه، حالا شاید هم داشته باشه، من خبر ندارم. نوید بهتر از من خبر داره. نوید جان علاوه بر اون نکته‌ای که گفتی این پاسخ هم بدی در حد 3 دقیقه 4 دقیقه بگی ممنون میشم. در یک مرحله پمپاژ کردن ولی ظاهرا کارساز نبود، اون نتایجی رو که قرار بود به دست بیاره نگرفتن و رویه عوض شد. خیلی کارها رو که اسرائیل در غزه و در تونل ها میکنه طبیعتاً به خاطر اینکه یک تکنولوژی های هست و تکنولوژی های سری هست مطرح نمیکنن و باید منتظر بود و بعد از پایان جنگ دید که آیا امکان انتشار این اخبار و این تکنولوژی ها و این دستاوردهای اسرائیل وجود داره یا نه. درباره قطر، اسرائیل به باور من تا الان به نوعی اسیر قطر بود، بدین معنا که پولهای تا قبل از شما اکتبر که فکر می‌کردن که حماس از قدرت بازدارندگی اسرائیل میترسه و هیچ وقت جرأت همچین حمله نمی‌کنه. همه در هفته اکتبر دیدیم که چه فاجعه‌ای به بار اومد و حتی نامه‌های رئیس موساد منتشر شده به سران قطر که وقتی که پولها منتقل می‌شد چقدر از سران قطر قدردانی می‌کرد و تشکر می‌کرد که شما شما یک قدم به آرامش و صلح نزدیک کردید. دیدیم چه اتفاقی افتاد. ندانمکاری‌های دولت اسرائیل باید به وقت خودش توسط کمیسیون حقیقتیاب مستقل بررسی بشه و مطمئنم که این کار انجام خواهد شد. دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. ولی قطر چند مشکل هست. یکی قطر
به عنوان یه لحظه یه نکته رو من بگم قبل از که به قطر بپردازی، چون که دیدم در هفته و ماه‌های گذشته صحبت‌هایی که نوید توبیان در حالا چه در مجله تصویری سینمارکس چه در مابقی رسانه‌های فارسی زبان داره می‌کنه، جمهوری اسلامی یا عوامل جمهوری اسلامی میان برش میدن، اونو به نفع خودشون مصادره میکنن. این که نوید در اسرائیل میتونه نقد بکنه حکومت رو، میتونه نقد بکنه دولت رو، میتونه عمل کرده حکومت حاکم رو نقد بکنه، این یعنی که آزادی بیان داره، یعنی که اون چیزی که در ایران نیست در اسرائیل وجود داره. نه فقط آزادی بیان، مابقی چیزهایی که در اسرائیل وجود داره در ایران اصلا وجود نداره. در نتیجه اون عوامل حکومت جمهوری اسلامی که میان صحبت‌های نوید رو چه در برنامه من چه در برنامه‌های دیگر میان تقدیم میکنن، برید ببینید داخل ایران چه چیزی نیست که شما نمیتونید این گونه صحبت کنید و چقدر خوشحال و خرسندم که نوید به راحتی میتونه در جامعه‌ای زندگی بکنه که حکومت رو نقد بکنه، در مورد ضعف‌های اون حکومت صحبت کنه، در مورد مشکلات اون حکومت صحبت بکنه، حتی مخالفت خودش رو با برخی از سیاست‌های اون حکومت اعلام بکنه. اما چیزی که وجود داره و چیزی که اهمیت داره اینه که تمام مردم اسرائیل کنار یکدیگر ایستادند برای نابودی گروه تروریستی. ما سال کاری به اون چپ‌ها و اون کسایی که افراطی هستن و اونها ندارن، به هر حال اونها هم بخشی از جامعه هستن، داخل هر خونه یه مستراح باید باشه. چپ‌ها هم مستراح جوامع خودشون هستن. نوید جان میشنوم. درباره قطر، اونطور که باید و شاید به این واقعیت که گروه تروریستی نیست که قطر اون رو هزینه نکرده باشه صورت نگرفته. چه ندانمکاری های اسرائیل به خاطر اینکه تا قبل از 7 اکتبر به پولهای قطر برای سرازیر کردن به حماس و خریدن نوعی سکوت و آرامش نیاز داشت، و چه الان که قطر الان داره نقش یک نوع میانجی رو بازی میکنه. باید اینها افشا بشه. باید مقادیر پولی که قطر نه فقط در هزینه کردن گروه تروریستی بلکه پولهایی که به وسیله اون دانشگاه‌های اروپا و آمریکا رو خریده و قبضه کرده و خط مشی اخوانی و اون فلسطینی به قول معروف فلسطینی دوست یا حماس دوست اونجا الان بسیار پررنگ شده. اینها رو باید مردم رو بکنن. ولی تا زمانی که دولت آمریکا بزرگترین پایگاه نظامی خودش در خلیج فارس رو در قطر داره، من فکر نکنم که کار به این راحتی پیش بره. درباره جمهوری اسلامی صحبت‌هایی است که من خودم شخصا با تو در این باره صحبت کردم، ولی چون این باندهای حاکم بر ایران به شدت منفعت طلب هستند و بقای خودشون برای خودشون و چاپیدن و چپاول مردم و خاک اون و منابع طبیعی اون براشون اولویت اول رو داره، باید کاری کرد که معامله تغییر پیدا بکنه. یعنی اگه توجه کرده باشی جمهوری اسلامی الان واقعا مثل یک کاسب با هزینه کم داره بیشترین نفع رو میبره و باید کاری کرد که این معادله عوض بشه. فکر کنم که باید فقط یک برنامه کامل به نحوه رویارویی با جمهوری اسلامی اختصاص بدیم. صحبت 1 دقیقه و 2 دقیقه و 10 دقیقه نیست. تلاش میکنم در برنامه بعدی به همین موضوع بپردازم و علاوه بر نوید توبیان تحلیلگران دیگر رو بیارم که نگاهی مخالف داشته باشن با نوید اما ملیگرا و پادشاهی خواه باشن. چون که مجله تصویری سینمارکس فقط تریبونی است برای ملیگرایان و پادشاهی خواهان. دختران زیبا و پسران خوشتیپ آبادانی شهرستانی، تا برنامه آینده موسیقی خوب گوش کنید، مطالعه و ورزش کنید، سمت سیگاری تر، تمچزک، تواتر مدل و مابقی مزخرفات نرید. یعنی معتاد نباشید و معتاد نکشید عزیزم. حشوش و چیریم هم خودش معتاده، چرا میکشی؟ نکش عزیزم، خوب نیست. خود و شهر خود را آنگونه که هست بشناسید و با آنچه که دارید بسنده نکنید، چرا که شما در آن شبه جزیره و آن کشور هیچ سرمایه‌ای به غیر از فقر و نداری و بدبختی ندارید. محمد تنگستانی، جنگ زده دل تک تک شما. خوشحالم که نویسنده، شاعر و روزنامه نویسی آبادانی و البته شهرستانی هستم. خیلی خوشحالم که میتونم برای شما حتی آنهایی که درگیر بیماری اعتیاد هستند خبررسانی و برنامه سازی کنم. تا برنامه آینده، جنگ زده دل تک تک شما. یا آهنگ بندری براتون میذارم، هنوز برنامه تموم نشده، یه چند دقیقه دیگه هست. آقا بعدی ما آبادان کواترا خونه نمینا خلاص.
شکر ساحل بارون برام. گل لاله عباسی شکوفه گیلاس، قبل از اینکه بری لایکو زدی، کامنتو گذاشتی، میدونی که تو خیلی خوشگلی، میدونی خیلی خوش قد و بالایی، میدونی هیکلت خیلی زیباست، اما چه فایده؟ جمهوری اسلامی نمیذاره این قشنگی هات عیان بشه. نه فقط قشنگی های بدنت، بلکه قشنگی فکرت هم نمیذاره. جمهوری اسلامی با بوسه، با عشق، با هر چیزی که انسان در جهان امروز به اون نیاز داره مشکل داره.